ساعت با وقتی پراگ رسیده است و بار دیگر درود میگم به بیننده عزیز رادیو زودی و به همه آنها که این لحظه ها ما رو از آزادی ویدیو کانال مستقیم رادیو زودی در یوتیوب تماشا دارند و شاداب خوش هستم چون همیشه در همین وقت در کنار شما با سرخط خبرهای تازه و فراموش نکنید که ساعت 1 با وقتی پراگ بازم شما رو در برنامه خبری من منتظر خواهم شد با تفصیلات آن خبرهایی که حالا من برای شما خواهم گفت و البته این مطالب در شکل خبرگزاریش بعداً پیشنهاد شما می شود. بعد 5 روز بسته بودن راه اسفاره وارخ شامیدی روز پس از به سوزش رسیدن جانب راه باز شده آمد و رفت نقلیات برقرار گردید. این رو با دنبال مناقشه روزهای 13 و 14 مارت امسال که در پی ساختمان راه اقصای تمدیق قرهستان سرزد بسته شده بود. همکار ما که بواسطه در این منطقه قرار دارد از آن جانورهای زیادی را در اختیار ما گذاشت و در برنامه خبری پیشنهاد شما بینندگان عزیز خواهیم کرد. تنها همین را یادآور می‌شوم که روز گذشته مذاکرات مقامات بلندپایه تاجیکستان و قرقیزستان در رابطه با مناقشه در مرز که بین دو کشور با وجود آمد به پایان رسید. مقامات هر دو دولت در پایان نشست خبری هر دو جانب بخصوص ساکنان دهات نزد مرزی را به آرامش و ثبات دعوت کرده گفتند که باید تمام تلاش به خرج داده شود تا دیگر چنین حادثه ها تکرار نیابند. ضمناً سفیر تازه تعیین امریکا در تاجیکستان جان مارک پومرشایم در نخستین نشست مطبوعاتیش با ژورنالیستان در دوشنبه گفت که تحولات در مرز تاجیکستان و قرقیزستان را پیگیری میکند و جانبداری روابط خیلی قوی این دو کشور است. تا تعیین شدنش به این مقام سفیری یعنی در تاجیکستان پومرشایم به حیث جانشین سفیر امریکا در سفارت امریکا در شهر استان قزاقستان ادای وظیفه نموده است. پیش از این در مقام‌های زیادی دیپلماتی در شهر واشنگتن در بخش کارهای سیاسی سفارت آمریکا در ژاپن، چین، بلاروس و آلمان هم کار کرده است. نامزدی دیپلماتی سابقه‌دار به مقام سفیر آمریکا در تاجیکستان روز 12 سپتامبر سال گذشته پیشنهاد شد و روز 7 ژانویه امسال تصدیق گردید. نخستین نشست مطبوعاتی سفیر نوی آمریکا در تاجیکستان ژورنالیستان چنین درباره بالاروی قیمت اینترنت محدود شوی دسترسی ساکنان تاجیکستان به این شبکه جهانی و هم نوروزگی ساکنان از این تحولات سوال کردند. همکاران ما هم در این نشست اشتراک داشتند و بعد 3 ساعت دیگر تفصیلات را در اختیار شما خواهیم گذاشت. ضمناً بعد از چند ثانیه دیگر من در رابطه با نرخ اینترنت برای شما یادرس خواهم شد در این صحبت، اما قبل از این باید بگم که یک موضوع هم داریم وابسته به یاقوتستان که 2 روز اخیر در اونجا بعضی از موضوعها وابسته به مهاجران گفته می شود. از جمله در اونجا گفته شد که هر جنایتی که از سوی مهاجران صادر کرده می شود زیر نظارت قطعی پلیس قرار خواهد گرفت. چنین است یکی از وعده‌های رهبریت یاقوتستان روسیه به ساکنان این جمهوری که 2 روز به این سو به مقابل مهاجران به اصطلاح شوریدند. تجاوز یک زن روز در یاقوتستان در روز 17 مارت باعث آن شد که ساکنان دست به اعتراض بزنند. آنها طلب دارند که مهاجران یاقوتستان را ترک نمایند. در تجاوز زن یک شهروند قرقیزستان گمانبر است. رهبر یاقوتستان گفت که من بعد در معین نمودن و اخراج مهاجران غیر قانونی تلاش بیشتر را به خرج می‌دهد و اگر ضرور شد محدودیت‌ها را در نسبت مهاجران کاری راه اندازی خواهد کرد. این در حالی است که شماره مهاجران تاجیک در این منطقه روسیه کم نیست و هزاران نفر را تشکیل می‌دهد. برخی از مهاجران تاجیک الکی از بد شدن وضعیتشان و آغاز ریدها در نسبت مهاجران خبر می‌دهند. در این باره نیز در برنامه خبری امروز صحبت خواهیم کرد. با فرصت داده خدمات ضد انحصاری برای گران کردن نرخ اینترنت یک هفته دیگر باقی مانده است. اما شرکت‌های موبیلی میگن که این قرار ناروشنی‌های زیادی دارد و مهلت برای اجرای آن کافی نیست. از این خاطر شرکت‌های موبیلی از خدمات ضد انحصاری خواستند که مهلت بالا بردن نرخ اینترنت را تا 2 ماه دیگر به تأخیر گذارد. بنا به قرار نوی خدمات ضد انحصاری تاجیکستان نرخ اینترنت از 27 مارت امسال 2 برابر گران خواهد شد. حالا نرخ 1 گیگابایت اینترنت از 30 تا 35 سومانی است و در صورت به اجرا درآمدن قرار قیمت آن به بیش از 60 سومانی مدل تقریباً $7 آمریکایی میرسد. این چنین نرخ گفتگوهای تلفنی 10 برابر گران خواهد شد. اما در این مورد تاجیک تلکوم شرکت وابسته به خدمات علاقه استثنایی است. البته ما در برنامه امروز به این موضوع نیز رجوع خواهیم کرد.
آیا میتواند کامراهای نظارتی حالتهای شکنجه را در شعبه‌های پلیس از بین ببرد؟ به هر حال وزارت کارهای داخلی به این باور دارد و با مبلغ گذاری دونرهای خارجی برای تشکیل اتاقهای مخصوص بازپرسی با کامراهای نظارتی امید می‌بندد. استفاده از شکنجه هنگام بازپرسی در تاجیکستان از مسائل داغ به شمار می‌رود و سازمان‌های بین‌المللی بارها تاجیکستان را برای شکنجه تنقید کرده و از مقامات خواستند که شکنجه را از بین ببرند. مثلا سال گذشته بیش از 40 نفر از شکنجه شدن خود یا نزدیکانشان به ائتلاف ضد شکنجه در تاجیکستان شکایت کردند و در داستانی کل تاجیکستان گفتند که سال گذشته در رابطه با شکنجه 4 پرونده جنایتی باز کرده، 2 پرونده را برای بررسی به دادگاه فرستادند. و بینندگان عزیز، یک گزارش دیگری ما هم در برنامه امروز محض به همین موضوع بخشیده شده است و البته ما چند مطلب دیگری هم داریم که اگر امکانیت دست داد و فرصت شد ما حتما در برنامه خبری برای شما پیشنهاد خواهیم کرد و اگر نه بازم فردا تقدیم شما خواهد گشت. ولی من باور دارم که شما چون همیشه در برنامه خبری ما رو همراهی خواهید کرد تا از حالات تازه تاجیکستان و جهان بخبر نباشید. و البته بینندگان عزیز، فرستادن عکس و نوار و خبرها رو فراموش نکنید به عنوان ما و رقم وایبر و واتساپ و ایمو رو شما که میدونید و در برنامه ما حتما باز برای شما این رقم رو یادرس خواهیم شد. من شما رو بعد از 3 ساعت دیگر در پخش مستقیم در آزادی ویدیو منتظر میشم.